اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از نشانی های انسانی فریبکاریه که همیشه میس انفارمیشن تو را تحویل تو میده، اطلاعات غلط، یک اکسپلینیشن غلط، یک تفاسیر غلط از او حقایق یا او گراوند ریالیتی که است خلاف از گراوند ریالیتی تو را اطلاعات و انفارمیشن گیر تو میده. از خود یک هدف داره، از خود یک تارگت داره، از خود یک مقصد داره که چرا این غلط انفارمیشن تو را تحویل میده یا چرا تو را غلط تفسیر مونه بری تو واقعیت ها را. ممکنه تو از حقایق خبر نبوده، دی یک جای دیگه بودی، حالی اینجی هم دی مثلا ما این البته در ایران هستم، در کویتا مورم یکو کس مای مرا غلط حالات کویتا را برای ما بیان مونه. مثلا مثال میزنی که انسان های فرادی که میخوایا اما دمزو هدف شوم خو یا ده هدف منوس خو که بیرسه موجی تا کار مونه که مثلا تو یک دوست خوب داره که چی شو روز تاوبال مشی و ای انسانی فریبکار و انسانی فرادی از او شخص بچی مایه، از او شخص بر حال دگو طریقه یگو کار شده بوده بچی مایه. علی میخوایا که د دل استو نفرت ایجاد کنه، د دل استو یک نفرت ایجاد کنه تا تو که دزی شخصی که یا که دزی فردی که در شو روز تاوبال مشی ما دیگه دوستیای شما رو ختم کنه، دوری ایجاد کنه. چرا؟ چون خود چی از اون نفر بچی مایه امزو سیم نفر. لذا او تا کارها انجام میده، آهسته آهسته برای ذهن تو کار مونه، برای افکار تو کار مونه، برای در مختلف اندازها. گفتم پیش دفعه گفتم از هتیار مهربانی، از هتیار لطف و کرم ممکنه تو را گو هدیه بیده، گیفت بیده، آهسته آهسته میخواید تو را ذهن تو کنترل کنه و تو که کدازو شخصی که سیم نفر دوست استه او را بابا چی دوری ایجاد کنه، تو را کدازو را نفرت ایجاد کنه. یک دروغایی که صد پای زو بشاره بسته کنه تا تو زو بچی بایی. یا مثلا این طرسته که یک مثال زدم که یو دوست سیمنه نفر بچی مایا ما بین استو که دزو سیمنه نفر دوری ایجاد منه، یا او سیمنه نفر این شخص بسیار خوش داره، همین انسانی فرادی جوان بچه است ممکنه خوش داره و او این لیفت نمیده، ولی خب این مر لیفت نمیده. لذا ای که تو رو درو لیفت میده ما بین شما او تر کار مونه یا دوباره زو گیری استو که است مایا غلط انفارمیشن ها میده، غلط تفسیر ها مونه و گیری زو مور مثلا یگو نمونه یگو طریقه یگو گبایی که است موگه که ما بین شما دوری ایجاد شونه، چون خودش ده مسئله مثلا ممکنه ده حسد مبتلا باشه، لذا یک نفرت ایجاد مونه. ده مختلف طریقه ها میتر، ده یک گروه مومین گرنی، ده یک پارتی اگر مومین گرنی، یگو سیاسی پارتی بیگرنی، یگو گروه دینی بیگر، مثلا میگن که خود ازی بد انسان است، خود چی اخلاق نداره، کردار نداره، آهسته آهسته گروه را گیری یک دیگه برای پورا سوسایتی یک گروه را، یک مذهبی گروه را یا یک اجتماعی پارتی را، یک سیاسی پارتی را مثلا بگی یا مذهبی پارتی را بگیری یا یک جمعی از دوستان را بگیری، اونها را تمامی را بد شو مونه. کد مختلف اطلاعات غلط، کد انفارمیشن هایی که است غلط، مگر تو کوئی گروه تمامیشی فاسق است، تمامی گروه تمامیشی بد است، دیگه باید از اینا مو باید احتیاط کنی. پروردگار عالم مو شما را زنی من از این طرف ها حفظ کنه. یک نشانی دیگه شی میجریزه بگم که همیشه انسان های فرادی همیشه خود مقصر خیال نمونه، غلطی خود قبول نمونه، همیشه انگشت اتهام را همیشه دیگار که است مورد کریتیسایز قرار میده، خود غلطی های طرف توجه نمیده. الان که دمنی روایات اگر متوخ کنی انسان های دمنی روایات که تو منی درباره انسان ها که اهل بیت گفته انسان باید اول عیوب خود باید توخ کنه، عیب خود باید طرفش توجه بده، عیب انسان ها را باید طرفش توجه زیاد نده. لذا کوشش منه که ما مقصر نیستم، کارهای غلط خوره توجیه مونه، کارهای غلط خوره دیگ اندازی پیش مونه که اگر گرفتارم شد، اگر مطلب معلوم شد که یار یعنی خو غلط کار مونه درو اونجی ای
كاري منكم جبازة مقصير نيستون.